سلام رفقا، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از سری آموزش‌های خودرویی. تا حالا شده موقع حرکت ماشینتون لرزش داشته باشه یا اصلا دنده بد جا بره؟ شاید مشکل از دیسک و صفحه باشه. تو این ویدیو قراره خیلی ساده و کاربردی بگم دیسک و صفحه چیه، چطوری کار میکنه، چه نشونه‌هایی داره وقتی خراب میشه و بهترین برندهای دیسک و صفحه کدوم‌ها هستن. پس تا آخر ببین که دیگه هیچ وقت تو انتخاب دیسک و صفحه مشکل نداشته باش. اما قبلش حتما ویدیو رو لایک کن، سابسکرایب فراموش نشه. تو کامنت ها هم بهم بگید تا الان مشکل دیسک و صفحه داشتید یا نه. ببینید، دیسک و صفحه یکی از مهمترین قطعات انتقال نیرو بین موتور و گیربکس است و اگه خوب کار نکنه حرکت ماشین نرم و درست انجام نمیشه. قطعات اصلی اون پدال، سیم کلاج، دو شاخه، بولبرنگ کلاج و در نهایت مجموعه دیسک و صفحه هست. وقتی کلاج رو فشار میدی، بولبرنگ کلاج به صفحات خورشیدی برخورد میکنه و دیسک کلاج رو به سمت عقب حرکت میده و دیسک و صفحه از هم جدا میشن و همچنین شافت از فلایویل جدا میشه. به همین دلیل نیرو قطع میشه و وقتی پدال رو رها میکنی، پدال کلاج رو رها میکنی، دوباره نیرو منتقل میشه. دیسک از طریق پیچ که اینجا میخوره به فلایویل وصله و همیشه نیروی موتور رو دریافت میکنه. زمانی که پدال کلاج رو فشار نمیدی، دیسک صفحه رو به فلایویل متصل میکنه و به دلیل وجود لنت‌های استحکاکی روی صفحه، نیرو از طریق شافت هزارخواری اینجا به شافت ورودی گیربکس منتقل میشه. اما زمانی که پدال کلاج رو فشار میدیم، بولبرنگ کلاج به مرکز صفحه‌های خورشیدی نیرو وارد میکنه و فنرهای خورشیدی با حرکت علاکلنگی دیسک رو به سمت عقب حرکت میدن و صفحه بین فلایویل و دیسک آزادانه حرکت میکنه و دیگه نیرو از موتور به گیربکس منتقل نمیشه و این زمانیه که باید دنده رو تعویض کنید. ببین حرکت علاکلنگی که گفتم، اینو فشار که بدی با فشار بالا، ببین به سمت پایین میره و باعث میشه که در واقع دیسک جدا بشه و صفحه بین دیسک و فلایویل آزادانه حرکت. حالا اگر لنت صفحه ساییده بشه مثل این مورد، ببینید هیچ گونه لنتی شما مشاهده نمی کنید. این ورش نگاه کنید، این ورش. اگر لنت صفحه ساییده بشه باعث ایجاد لغزش میشه، انتقال نیرو به درستی انجام نمیشه و ماشین عملکرد درستی نداره. خیلی وقتا مشکل از سیم کلاج یا روغن گیربکس نیست و در واقع مستقیم مشکل از دیسک و صفحه هستش. بعضی دیسک و صفحه ها عملکرد نرمی دارن و بعضی مدل ها برای استفاده های اسپورت طراحی شدن و در واقع سفت‌تر هستن. خب اما علائم خرابی دیسک و صفحه چیا هستن؟ اولین علامت اون سخت جا رفتن دنده هستش. اگه باید با زور دنده رو عوض کنی، یکی از علامت‌های خرابی دیسک و صفحه هستش. دومین علامت اون لرزش یا تکون‌های ناگهانی موقع حرکت هستش. این هم یکی دیگه از علائم و نشونه‌های ضعیف شدن دیسک و صفحه هستش. سه، اینکه دنده یک و دنده عقب به سختی جا میره و همچنین ماشین لرزش داره. چهارمین مورد، دور موتور بالا میره ولی ماشین شتاب نمیگیره. به این میگن سر خوردن کلاج که نشونه در واقع ساییدگی صفحه کلاج هستش. پنجمین نشونه اون صدای غیرعادی مثل جیر یا تق تق. وقتی کلاج رو میگیری یه صدای عجیبی میشنوی که شاید از خرابی بولبرنگ کلاج هم باشه و باید بررسی بشه. دقت کنید، بعضی موقع خرابی بولبرنگ کلاج با فشار دادن
کلاج معلوم میشه، بعضی موقع با برداشتن کلاج. به طور کلی زمانی که شما کلاج رو میگیرید یا برمیدارید پاتون رو از روی کلاج، یک صدای غیرعادی قطع و وصل میشه. ششمین علامت اون بوی سوختگی، یه بوی شبیه لنت سوخته میاد، یعنی صرف کلاج داره تموم میشه. هفتمین نشونه اون پدال کلاج خیلی سفت یا زیادی نرم میشه. تغییر تو حس پدال یعنی یکی از نشونه‌های خرابی دیسک صفحه. البته یادتون باشه که بعضی از این نشونه‌ها ممکنه از جاهای دیگه مثل دو شاخه کلاج یا بولبرین کلاج هم باشه، ولی در هر صورت باید بررسی بشن. اما برای تست ماشین رو در یک جای صاف قرار بدید و روشن کنید. بعدش هم دنده رو در یک دنده سبک مثل 3 یا 4 قرار بدید و بدون فشار دادن پدال گاز پا رو از روی پدال کلاج بردارید. اگه ماشین حرکت کرد بدونید که صفحه تموم شده و اگه خاموش شد هنوز صفحه سالم. تست دیگه هم این که با خودرو حرکت کنید. وقتی سرعت رو به 20 تا 30 کیلومتر بر ساعت رسوندید، کلاج رو فشار بدید و دنده رو در دنده 4 قرار بدید و شروع به رها کردن پدال کلاج کنید. همزمان پدال گاز رو فشار بدید. اگه ماشین یک پرش به سمت جلو داشت و بدون خاموش شدن حرکت کرد، صفحه تموم کردید. ولی اگر ماشین رو به خاموشی رفت و خاموش شد، صفحه سالم. اما دلایل خرابی دیسک صفحه چیه؟ اولین دلیلش رانندگی نامناسب و فشار بیش از حد هستش. ببینید نیم کلاج زیاد در رانندگی نامناسب، اگر موقع حرکت یا در ترافیک زیاد از نیم کلاج استفاده کنی، صفحه کلاج زودتر ساییده میشه. همچنین درست عوض نکردن دنده، یعنی زمانی که پدال کلاج رو تا انتها فشار ندادید و دنده رو عوض کردید، هم یکی از دلایل خرابی هستش تو بحث رانندگی نامناسب. ضمن اینکه عدم انتخاب درست دنده در سربالایی ها و فشار بیش از حد صفحه باعث سایش اون میشه. یکی دیگه از دلایل خرابی دیسک و صفحه شتابگیری‌های ناگهانی هستش. وقتی گاز رو تا ته فشار میدی و کلاج رو سریع ول میکنی، به دیسک و صفحه شوک وارد میشه و باعث استهلاک زودرس میشه. و مورد نهایی در خرابی دیسک و صفحه حمل بار سنگین یا سرنشین زیاد است. اگه ماشین همیشه تحت فشار باشه، مثل حالا وانتا یا ماشین های خانوادگی سنگین، دیسک و صفحه بیشتر تحت تنش قرار میگیره. این هم یکی از دلایل خرابی دیسک و صفحه است. یکی دیگه از دلایل خرابی دیسک و صفحه استفاده از قطعات بی‌کیفیت و تقلبی هستش. قطعات فیک و ارزون قیمت زودتر خراب میشن و ممکنه به گیربکس کلاج هم آسیب بزنن. بعضی از دیسک و صفحه های تقلبی جنس اصطکاکی ضعیفی دارن و زودتر دچار سرخوردگی یا سوختگی میشن. دلیل دیگه خرابی دیسک و صفحه نصب و تنظیم نادرست دیسک و صفحه هستش. اگه دیسک و صفحه درست نصب نشه میتونه باعث لرزش، صدای اضافه و یا کاهش عمر مفید کلاج بشه. همچنین استفاده نکردن از بولبرین کلاج مناسب یا عدم تعویض همزمان برخی قطعات مثل دو شاخ کلاج هم میتونه باعث مشکل بشه و یکی از دلایل خرابی باشه. ضمن این که عدم تعویض به موقع روغن گیربکس هم یکی دیگه از دلایل خرابی دیسک است. ببینید روغن گیربکس نقش مهمی در عملکرد نرم کلاج داره. اگر این روغن قدیمی بشه یا کم بشه، فشار بیشتری روی دیسک صفحه میاد. راجع به روغن گیربکس یعنی دلایل خرابی روغن گیربکس من یک ویدیو در کانال گذاشتم، لینکش این بالا میذارم که حتما توصیه میکنم اونو ببینید. دلیل دیگه خرابی دیسک و صفحه خرابی‌های جانبی هستش، مثل خرابی فنرهای صفحه کلاج، این فنرها یا بولبرینگ در واقع کلاج. اگه فنرهای صفحه کلاج ضعیف یا شکسته بشن، باعث لرزش یا صدای تق تق موقع کلاجگیری میشه. همچنین بولبرینگ کلاج خراب باعث میشه که پدال کلاج نرم یا بیش از حد سفت بشه و به دیسک و صفحه فشار بیاد. همچنین استفاده بیش از حد در ترافیک‌های سنگین از خودرو
اگه زیاد تو شهرهای شلوغ رانندگی میکنی و مجبور به تعویض دهنده های مداوم هستی، طبیعتاً استهلاک دیسک و صفحه بیشتر میشه. همچنین رانندگی با کلاج گرفته. ببینید بعضی عادت دارن موقع رانندگی همیشه پاشون روی پدال کلاج باشه. این کار باعث تماس مداوم دیسک و صفحه و استهلاک زودتر اون میشه. اما بهترین برندهای دیسک و صفحه چی هستش؟ بریم سراغ برندهای خوب توی بازار. اولین برند لوک هستش، کیفیت بالایی داره، مناسب برای استفاده های معمولی و همچنین طول عمر بالایی داره. دومین برندی که توی بازار وجود داره و کیفیت خوب داره برند ولئو هستش. نرم و راحت، برای ماشین های شهری خیلی خوب هستش و قدرت انتقال نیروی بالایی داره. سومین برند ساکس. اگه ماشین قدرتی دارید و استفاده سنگین میکنی این گزینه عالی. و آخرین برندی که تا لحظه ضبط این ویدیو خدمتتون معرفی میکنم دیناپارت هستش. یه برند ایرانی، کیفیت مناسبی داره و قیمت اقتصادی تری هم داره. حواست باشه قطعات اصل بگیرید چون بازار پر از قطعات تقلبی هستش. حتما از فروشگاه‌های معتبر بخرید. ضمن اینکه بین برندهای اصلی و تقلبی هم تفاوتی وجود داره. خب حالا بین برندهای اصلی و تقلبی چه تفاوت‌هایی وجود داره؟ بیاین چند تا نکته رو بررسی کنیم. اولا اینکه روی بسته‌بندی برندهای معتبر باید هولوگرام و شماره سریال وجود داشته باشه. معمولا برندهای معتبر کیفیت ساخت بالاتری دارن و سطح دیسک کاملا صاف و بدون زدگی هستش و در نهایت قیمت بیش از حد پایین یه نشونه واضحه که قطعه ممکنه تقلبی باشه. حالا بعد از نصب دیسک و صفحه چه نکاتی باید رعایت کنیم؟ اول اینکه وقتی دیسک و صفحه جدید میذاری تا 500 کیلومتر اول رو آروم رانندگی کن که درست جا بیفته. دوم اینکه دنده رو با فشار زیاد عوض نکن. این کار باعث استهلاک بیشتر میشه و عمر دیسک و صفحه رو پایین میاره. سه اینکه همیشه مطمئن شو که کلاج خودرو رو تا آخر میگیری. چرا که اگر کلاج خودرو رو تا آخر بگیری فشاری به دیسک و صفحه وارد نمیشه و عمر اون طولانی تر میشه. حتما این سه نکته رو رعایت کن، مخصوصا اگر در ترافیک های سنگین رانندگی میکنید و در شهرهای بزرگ تردد دارید. خب دوستان فهمیدیم که این قطعه چطور کار میکنه، چه نشانه هایی داره وقتی خراب میشه و چه برندهایی در بازار بهترین کیفیت رو داره. اگر این نشونه ها رو دیدی بدون که وقت تعویض دیسک و صفحه خودرو فرا رسیده. یادت نره ویدیو رو لایک کنی، تو کامنت ها بگو تا الان مشکل دیسک و صفحه داشتی یا خیر، از چه برندی استفاده کردی، آیا این برندی که استفاده کردی عمر خوبی داشت و هر سوال دیگه در این زمینه داری حتما تو کامنت ها برای من بذار و من جوابونو میدم. موفق و مؤید و پیروز باشید.